از پشت تریبون دلم عشق چنین گفت: محبوب تو زیباست، قشنگ است، ملیح است. اعضای وجودم همه فریاد کشیدند: احسنت، صحیح است، صحیح است، صحیح است. با درود و وقت به خیر خدمت همه عزیزان، امیدوارم در هر کجا که هستید تنی سلامت و روحی شاداب داشته باشید. امروز با هم سری به آرامستان زهیر و دوله شمیران میزنیم و مدتی رو در کنار ملک و شعرای بهار، شاعر، نویسنده، روزنامه نگار، تاریخ نگار و سیاست مدار معاصر میهن عزیزمون میگذرونیم. محمد تقی بهار در آذر ماه 1265 در مشهد چشم به جهان گشود و در اردیبهشت ماه 1330 در تهران چشم از جهان فرو بست. از 6 سالگی فارسی و قرآن را به خوبی می‌خواند، در 20 سالگی به صف مشروط خواهان پیوست و به انجمن سعادت خراسان راه یافت. بهار در 1293 به نمایندگی مجلس شورای ملی انتخاب شد. در بهمن ماه 1324 وزیر فرهنگ کابینه قوام شد. بهار آثار منثور و منظوم متنوعی نظیر انواع شعر سنتی و اشعار به زبان محلی، تصنیف و ترانه از خود به یادگار گذاشته است. تصنیف معروف مرغ سحر او توسط خوانندگان بسیار بزرگی چون بنان خوانده و توسط دیگر بزرگان بازخوانی شده. در مورد این بزرگوار در سیدی نغمه های زندگی شماره 1 از رودکی تا شهریار توضیحات بیشتری داده شده. اکنون با هم به چند سرودی زیبا از این عالی مقام وطن پرست عاشق مردم ایران گوش میکنی. به هوش باش که ایران تو را پیام دهد، تو را پیام به صد عز و احترام دهد. تو را چه گوید؟ گوید که خیر بینی اگر به کار بندی پندی که باب و مام دهد. نسیم صبح که بر سرزمین ما گذرد، ز خاک پاک نیاکان تو را سلام دهد. و از استخوان نیاکانت برگذشته بود دم بهار که از گل به گل پیام دهد. به یاد عشرت اجداد توست هر نوروز که گل به طرف گلستان صلای عام دهد. تو پایبند زمینی و رشته ایست نهان که با گذشته تو را ارتباط تام دهد. گذشته پایه و بنیان حال و آینده است، سوابق است که هر شغل را نظام دهد. به کارنامه پیشینیان نگر بد و خوب که تلخ کامیت آرد پدید و کام دهد. ز درس حکمت و آداب رفتگان مکسل که این گسستگیت خاری مدام دهد. کسی که از پدران ننگ داشت ناخلف است که مرد را شرف باب و مام نام دهد. کسی که از پدران ننگ داشت ناخلف است که مرد را شرف باب و مام نام دهد. به علم خیش بکن تکیه و به عزم درست که علم و عزم تو را عزت و مقام دهد. ولی ز سنت دیرین متاب رخ زیراک به ملک سنت دیرینه احتشام دهد. گر نیم شبی مست
در آغوش من افتد، چندان به لبش بوسه زنم که از سخن افتد. صد بار به پیش قدمش جان بسپارم، یک بار مگر گوشه چشمش به من افتد. ای بر سر سودای تو سرها شده برباد، دور از تو چنانم که سری بی بدن افتد. آوازه کوچک دهنت ورد زبان هاست، پیدا شود آن راز که در هر دهن افتد. شیرین نفتد هر که زند تیشه، که این کار شوری است که تنها به سر کوه کن افتد. در طواف شمع می گفت این سخن پروانه ای، سوختم زین آشنایان ای خوشا بیگانه ای. بلبل از شوق گل و پروانه از سودای شمع، هر یکی سوزد به نوعی در غم جانانه ای. گر اسیر خط و خالی شد دلم عیبم مکن، مرغ جایی می رود کانجاست آب و دانه. پادشه را غرفه آبادان و دل خرم چه باک، گر گدایی جان دهد در گوشه ویرانه. کی غم بنیاد ویران دارد آن کش خانه نیست، رو خبر گیر این معانی را ز صاحب خانه. عاقلانش باز زنجیری دگر برپا نهند، روزی ار زنجیر از هم بگسلد دیوانه. این جنون تنها نه من مجنون، این جنون تنها نه مجنون را مسلم شد بهار. باش کز ما هم فتد اندر جهان افسانه. شبی در محفلی با آه و سوزی، شنیدستم که پیر پاره دوزی چنین می گفت با سوز و گدازی: گلی خوشبوی در حمام روزی رسید از دست محبوبی به دستم. گرفتم آن گل و کردم خمیری، خمیری نرم نیکو چون حریری. معطر بود و خوب و دلپذیری، بدو گفتم که مشکی یا عبیری که از بوی دلاویز تو مستم. همه گلهای عالم آزمودم، ندیدم چون تو و عبرت نمودم. چو گل بشنید این گفت و شنودم، بگفتا من گلی ناچیز بودم، ولیکن مدتی با گل نشستم. گل اندر زیر پا گسترده پر کرد، مرا با هم نشینی مفتخر کرد. چو عمرم مدتی با گل گذر کرد، کمال هم نشین در من اثر کرد. وگرنه من همان خاکم که هستم.